تفسیر قرآن کریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین بعدد ما احاط به علمه. اللهم صل علی محمد و آل محمد. الهی انطقنی بالهدى و الهمنی التقوی. سر سفره قرآن هستیم. از اول شروع کردیم، به جزء 28 رسیدیم. آیه به آیه تلاوت میشه و هر آیه هم چند دقیقه ما 7 دقیقه 8 دقیقه 5 دقیقه کمتر و بیشتر ما تفسیر میگیم. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. این و یرزقه عطف به آخر جمله قبله، یعنی آیه دوم که 3 سطر بود، آخر سطر سوم یه جمله بود، میگه و من یتق الله یجعل له مخرجا. اینجا میگه و یرزقه من حیث لا یحتسب. هر که تقوا داشته باشه خداوند براش او رو از بنبست بیرون میاره، راه خروج براش قرار میده، به درد چه کنم گرفتار نمیشه. تقوا باعث میشه انسان دارای بصیرت میشه. حدیث داریم کسی که شب نیمه شعبان احیا بگیره تا صبح نخوابه و عبادت کنه، اون روزی که همه دلها میمیره دل ای زنده است. این دل زنده است یعنی گیج نیست، بصیرت داره. قرآن میگه اگر تقوا داشته باشید یه نوری بهتون میدم که تو ظلمات گیر نکنید. قرآن فرماد یه فرقان بهتون میدم، یعنی یک قدرتی که فرق بذارید بین حق و باطل. آدم با تقوا سردرگم نیست. خیلی ها میگن آقا ما نمیدونیم کی راست میگه، ما نمیدونیم کی درست میگه. اینا که میگن ما نمیدونیم، این ممکنه رگ بی تقوایی توش بشه. آدم با تقوا میفهمه حجت چیه. 2 نفر که حرف میزنن کدوماشون حجت شرعی است که شما گوش به حرفشو بده؟ یکی عادل یکی فاسق. قرآن میگه ان جاءکم فاسقون بنبأ فتبینوا. اگر فاسق خبری گفت، یه وقت همه رادیوهای چیزی میگن، آدم نمیدونه کی میگه، نه نمیدونم نداره. کدوم گوینده عادلن؟ حجت شما اینه که اون عادل گوش بده. ما نمیدونیم حق با کیه. بالاخره کدوم عادلن، کدوم فاسقن، کدوم خوش سابقن. هر که تقوا داشته باشه هیچ وقت به درد چه کنم مبتلا نمیشه. یجعل له مخرجا. بعد میگه و یرزقه من حیث لا یحتسب، از راه بیگمان. افرادی که با تیزبازی، با کلک، کم فروشی، حقه بازی، اختلاس، رشوه، اینا که از راههای حرام پول پیدا میکنن، یک در رو به خودشون بدن. اون دری که خدا از راه بیگمان یه چیزا به افراد میده. 2 تا در داریم. راههای حساب شده، چه ساعتی بریم سر کار، چند ساعت کار بکنیم، چه پولی، این پولو کجا وام بدیم، کجا قسط بدیم، پول آب، برق، گاز، لباس، سفر، جهازیه. یه محاسباتی میکنیم، چقدر کار میکنیم، چقدر پول داریم، این پولش چقدر میکنیم. این محاسبات مانه. یه در دیگه هم هست، میگه یه رزقایی به شما میدم که اونو فکرش نکردی. کسانی که با زرنگی و تیزبازی به سراغ لقمه حرام میرون و بی تقوایی میکنن، اون من حیث لا یحتسب درش بسته میشه. ممکنه اگر شما تقوا داشته باشی از یه پولی بگذری، به خاطر دین میگی این پول حرام من نمیخورم، وقت یه دری برات باز میشه. یک داماد خوبی قسمتت میشه، یه عروس خوبی قسمتت میشه، یه بلای از جونت دور میشه. ماشین تصادف میکنه، هیچ که آخ نمیشه. اما گاهی وقتا خوب که زرنگی میکنی، از حلال حرام پول قاطی میکنی، با یه حادثه تلخی، با یه بیماری، با یه تصادفی، با یه سرقتی، دزدی، جیببری، بنایی، زلزله، با یه جوری خلاصه. حدیث قرآن است، این که میگم شوخی نیست.
قرآن میگه کسانی که از راه بی تقوایی پول جمع میکنن، اون در که خدا از راه بیگمان خیر بهشون برسونه، اون در خیر رو برای خودشون میبندن. اگر میخواید 2 تا در باز باشه، یه در او حسابایی که شما میکنی ساعت کار و پول و اینها، یه درم از او حسابایی که خدا از یه جایی که فکرش نمیکردی برات میرسونه. اگر میخواید اون در باز بشه، تقوا داشته باشید. و من یتق الله یرزقه من حیث لا یحتسب. این آیه وقتی نازل شد، بعضی از اصحاب پیغمبر گفتن خیلی خوب، ما دیگه دنبال کار نمی‌کنیم، تو خونه میشینیم تقوا داریم. پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم اینا رو احضار کرد، فرمود این چه کاریه؟ معنای هر که تقوا داشته باشه خدا از راه بیگمان روزشو میده. معناش اینه که دست از کار بکشید. اصلا کسی اگر دست از کار بکشه، دعاش مستجاب نمیشه. من فعل ذلک لا یستجاب له. کلمه لا یحتسب هم راجع به قهر خدا آمده، هم راجع به مهر خدا. راجع به این افراد میگه گاهی وقتا قهر خدا از راه میاد که آدم گمون نمیکنه. فاتاهم الله من حیث لم یحتسبوا. آیه 2 سوره حشر داریم خداوند قهرشو فرستاد از راهی که گمون نمیکردن. از راهی که گمون نمیکردیم یه بلا بهشون نازل میشه. پس قهر خدا از راه بیگمان وارد میشه، گاهی هم لطف خدا از راه بیگمان وارد میشه. این همه کارا محاسبه ما نیست. خب معنای من حیث لا یحتسبم، امام فرمود معناش اینه که مثلا حالا 100 تومن شما میشه 200 تومن، او 100 تومنه برکت پیدا میکنه. گاهی آدم 100 تومن داره با برکت، گاهی یه خودکار داره، با این خودکار صدها صفحه مفید مینویسه. گاهی یه قلم قیمتی داره، یه صفحه مفیدم نمینویسه. لازم نیست قیمت خودکار زیاد بشه. برکت غیر از تورم ظاهریه. خب راه رهایی از بنبست‌ها چیه؟ سوال. چه کنیم از بنبست‌ها راه پیدا کنیم؟ گناه کنار بذاریم، خدا ما رو از بنبست بیرون میاره. خدا قول داده از بنبست بیرون میاره. در دانشکده‌های مدیریت یه شاخه‌ای هست به نام مدیریت بحران. در مدیریت بحران چه کنیم؟ یعنی انواع بلاها میریزه رو سر آدم دیگه قدرت تصمیم ازش گرفته میشه. چه رقم فکر، چه رقم حادثه تلخ، چه رقم بلا میریزه سر آدم زیر بلاها قاطی میکنه. در مدیریت بحران میگه 2 تا اهرام شما را نجات میده: تقوا، توکل. این آیه هم هر دو رو گفته. میگه و من یتق الله یجعل له مخرجا، بعد میگه و من یتوکل الله. من یتق الله من یتوکل الله فهو حسبه. اگر تقوا داشته باشید یجعل له مخرجا، از مدیریت بحران یکی هم تقوا. این تقوا و توکل تو کتابای مدیریت نیستن، هم تو کتابای مدیریت شرق هم تو کتابای مدیریت غرب. یه حرف اصلا مطرح نیست. من خیلی نکاتی دارم که برای جمعی از پزشکانی که میگم پزشکان، جمعی از دکترهایی که اینا دکترای مدیریت دارن و تو دانشگاه ها کتابای مدیریت اینها تدریس میشه. 20 سال در دانشگاه های ما کارشناسی ارشد مدیریت تدریس میکنن. ما مقداری از آیات قرآن رو برای اینا خوندیم، گفتن این نکات تو مدیریت اصلا مطرح نیست. مدیریت بحران مطرحه، در مدیریت بحران باید چه کنیم، اما این که تقوا آدم بیرون میاره، توکل آدم میاره، اینا مددهای غیبیه. خدا قول داده و من یتوکل علی الله فهو حسبه ان الله بالغ امره. خدا کارشو انجام میده. رئیس جمهورها و رهبرها و نمیدونم مسئولین نظام و مملکتی، اینا خیلی وقتا تصمیم میگیرن نمیتونن اونی که میخوان عمل کنن، اما ان الله بالغ امره. خدا له الملک، حکومتی خدا داره که هر کاری بخواد انجام میده. حالا بگو خب پس اگر ما تقوا داشته باشیم، توکل هم داشته باشیم، باید به آرزوم برسیم. آخه بعضیا میطورن، میگن آقا من تقوا دارم، گناه نکردم، توکلم دارم، اما اونی که میخواستم نشد. مثلا یه جوانی عاشق یه دختریه،
میگم من سعی کردم گناه نکنم، خیلی هم به خدا توکل دارم، ولی نشد من دختره رو بگیرم. میگه قرآن میگه قد جعل الله لكل شیء قدرا. معنای تقوا و توکل اینه که تو به آرزوت برسی. هر چیزی حساب و کتاب داره، یه مقدراتی هم هست. ما مقدراتی که نمیتونیم عوض کنیم که. اگر یه آدمی کوتاست یا یه آدمی پوست بدنش سفیده یا سیاس یا سرخپوسته، این مثلا دلش میخواد نژادش لهجهش عوض بشه، دلش میخواد پوست بدنش عوض بشه، اگر روزی 2 لیتر هم گریه کنه پوست بدنش همینه. خدا اراده کرده تخم هندونه بشه، تخم خربزه بشه. یعنی مقدرات حتمی رو نمیشه تغییرش داد. تقوا اثر داره، توکل هم اثر داره، اما قد جعل الله لكل شیء قدرا. خدا برای هر چیزی خدا هم هست. خدا نوکر ما نیست که نعوذ بالله که بگیم خدا یا من گناه نمی کنم پس هر چی من میگم تو بنده ما باش. آمده میگه که من با اینکه حجابم خوبه، نماز شبم میخونم، چرا دعا مستجاب نمیشه؟ از خود من میپرسن گاهی. دخترای خوبی ان، پسرای خوبی ان، با تقوان خوبن، اهل نماز و دین و تقوا و حجاب و عفاف و میگه پس چرا دعای من مستجاب نمیشه؟ میگم آقا تو اینو به من بگید، شما بنده خدا هستی یا خدا بنده تو؟ ما بنده خدا هستیم. خدا حکیمه، او از علم بی‌نهایتش اندازه‌گیری کرده. شما نمیتونی با 2 رکعت نماز شب و جمع‌کران و توسل و زیارت عاشورا و ختم فلان سوره و حرفا بساط خدا رو به هم بزنی. حالا اگر همه مردم متقی جمع شن شب تا صبح گریه کنن که امسال زمستون نیاد، خدا برنامه‌ریزی کرده این فصل زمستونه، این فصل تابستونه. یعنی اگر انبیا هم گریه کنن به که تابستون هست بشه، خدا کار نمیکنه. قد جعل الله لكل شیء قدرا. خدا یه نظامی رو روی فرمول حکیمانه تنظیم کرده. تقوا و توکل اهرامی هست، اما مقدرات قطعی خدا رو به هم نمیزنه. خب این آیه 3 هم تمام. و السلام علیکم و رحمت الله.